شعر بعدی در میان برگ‌های زرد هستش. تاب می‌خورم، می‌روم به سوی مهر، می‌روم به سوی ماه. در کجا به دست کیست بنده گاهوارم؟ برگ‌های زرد روی راهی از ازل کشیده تا ابد. مثل چشم‌های منتظر نگاه می‌کنند. در نگاهشان چگونه بنگرم؟ چگونه ننگرم؟ از میانشان چگونه بگذرم؟ چگونه نگذرم؟ بسته راه چاره‌ام. از درون آینه چهره‌ای شکسته خسته بانگ می‌زند که وقت رفتن است. چهره‌ای شکسته خسته از برون جواب می‌دهد نوبت من است. من در انتظار یک اشاره‌ام. حرف‌های خویش را از تمام مردم جهان نهفته‌ام. با درخت و چاه و چشمه هم نگفتم. مثل قصه شنیده آه نشنود کسی دوباره. ای که بعد من درون گاهواره‌ات سالهای سال می‌روی به سوی مهر، می‌روی به سوی ماه. یک درنگ یک نگاه روی راهی از ازل کشیده تا ابد. در میان برگ‌های زرد می‌تپد به یاد تو هنوز قلب پاره پاره‌ام. نام شعر بعدی دریا هستش. امیدوارم که تا اینجا خوشتون اومده باشه. یک سینه بود و این همه فریاد، میبرد بانگ خود را تا برج آسمان. میکوفت مشت خود را بر چهره زمان، زنجیر میگسست دیوار میشکست. انگار حق خود را میخواست. میزد به قلب طوفان میافتاد. میرفت و خشمگین‌تر برمیگشت. میماند و سهمگین‌تر برمیخاست. یک سینه بود و این همه فریاد، تنها اما شکوهمند توانا دریا. نام شعر بعدی نخجیر هست. برای کودکان سوگند باید خورد که روزی موج میزد بال میگسترد چون دریا درخت اینجا. مبارک دم نسیمی بود و پروازی و آوازی، فشانده گیسوان رودی، گشوده بازوان دشتی. چمنزاری و گلگشتی، شکوه کشتزاران و بنفشه جو کناران بود. خروش آب بود و های و هوی گله، غوغای